رفته بودم سوی قبرستان شهرم، هر که را دیدم صبا خوابیده بود. در کنار یکدیگر ریز و درشت، هر کسی در زیر پا خوابیده بود. بی هوا و بی غذا خوابیده بود. عاشق از دلبر جدا خوابیده بود، دلبر از عاشق جدا خوابیده بود. پهلوانی با همه یال و کپال، بی توان و ادعا خوابیده بود. آن که دورش بود دهها پاچه خار، زیر گل در انزوا خوابیده بود. قلدری که حق ما را خورده بود، مرده با نفرین ما خوابیده بود. یا فقیری مرده بود از گشنگی، در کنار اغنیا خوابیده بود. آن که می چربید نازش در جهان، بی لحاف و متکا خوابیده بود. سوختم وقتی که دیدم تاجری در کنار یک گدا خوابیده بود. با همه مال و منالش طفلکی، مثل آن یک لاغبا خوابیده بود. ظالم و مظلوم هم در یک ردیف، رعیتی با کدخدا خوابیده بود. حاکمی که امر دائم می نمود، زیر گل بی اعتنا خوابیده بود. دختری که از همه دل می رو بود، زیر گل با مورها خوابیده بود. سارقی که مال مردم می رو بود، دست خالی در عزا خوابیده بود. پس دو دستی بر سر خود کوفتم، چون که دیدم هر که را خوابیده بود، توی قبری بی نوا خوابیده بود. خدایا تا پاکمون نکردی خاکمون نکن. تمام.